تفاوت سرویس پیامکی نبضکار با باقی پنل‌های پیامکی چیه؟ توی این مقاله یه بررسی جامع و کامل از نقاط قوت و ضعف هر کدوم از پنل‌های پیامکی خواهیم داشت و تک تک اونها رو با هم بررسی می‌کنیم و میگیم هر کدوم اونا برای چه صنفی بهتر هستن. داستان از اینجا شروع شد که ما دیدیم فقط جذب مشتری جدید و تبلیغات نیست که اهمیت داره، بلکه شما میتونید با استفاده از یک سیستم باشگاه مشتریان و پیگیری و ارتباط درست با مشتریاتون از همون یه مشتری ثابت بسازید که خیلی بیشتر براتون سودآوری داشته باشه. و این سرآغاز ایجاد نبضکار بود، یه پلتفرم جامع و کامل که هم تبلیغات پیامکیتون رو در هدفمندترین حالت ممکن با سیستمای نقطه زنی انجام میده و هم بعد از اینکه مشتری جدید جذب کردید با یه سیستم پیگیری و باشگاه مشتریان کامل و جامع اونا رو تبدیل به مشتری ثابتتون بکنه، چیزی که توی کمتر پنل پیامکی میتونید ببینید. نبضکار تو چند مرحله فروش تو رو از 0 به 100 میرسونه. توی مرحله اول با استفاده از سیستم‌هایی مثل نقطه زنی، ارسال پیامک انبوه، ارسال به شغل و اصناف خاص و حتی بانک شماره کاملی که داره، پیام و تبلیغات تو رو به دست مخاطب هدفت میرسونه. حالا که تبلیغات تو انجام دادی و مشتریهای جدید به بیزینست اضافه شد، وقتشه که با اونا یک ارتباط مؤثر و هدفمند بسازی. اینجاست که باشگاه مشتریان نبضکار میاد وسط، جایی که تو میتونی با استفاده از اپلیکیشن اختصاصی ثبت شماره کل دیتاهای مشتریات رو ذخیره بکنی. همون لحظه کارت ویزیتی که تو خود این پنل ساختی براشون ارسال میشه. بعد از اونم میتونی از سیستمایی مثل کشبک یا رفرال دهی برای یک ارتباط ویژه با مشتریات استفاده بکنی. در مجموع اگر میخوای فقط یه پنل پیامک ساده تهیه نکنی، بلکه یه جعبه ابزار و یک سیستم کامل تبلیغاتی و حفظ و نگهداری و پیگیری مشتریات داشته باشی که همه این کارها رو توی یک پنل با هم انجام بدی، میتونی از نبضکار استفاده بکنی. برای داشتن یک جلسه مشاوره رایگان هم فقط کافیه با شماره ثابت شرکت تماس بگیری یا شماره تماس خودتو به همراه صنف کاریت توی فرم انتهای این مقاله وارد کنی.